آن همه چیز در شکنجه و جنایت و خیانت خلاصه می شد. ایمان مرعاتی امشب برای اولین بار تصاویری را از مقر فوق سری مسعود رجوی به نمایش می گذارد که برای اعضای گروهک منافقین هم جدید و البته تعجب برانگیز است. اردوگاه اشرف، مخفیگاه اصلی سرکردهی خونخوار مسعود رجوی. سرکرده گروهک منافقین سال 59 پس از اولین دیدارش با طارق عزیز عملاً در چاه دام صدام افتاد و از سال 64 برای جنایتها، ترورها و آدمکشیهایش صدام دژی به او داد به نام اشرف. شعار اصلی مسعود اینجا حک شده: نگاهی کن و با من بیا. 81 قبل از جنگ که اینجا آخرین نشستشو گذاشت، همه دیدنش، بعد از اون دیگه خودشو مخفی کرد. چشمهایت را باز کن که فقط اینجا چند ثانیه اولش را میتوانی ببینی، بعد تاریک میشود، ظلمات است اینجا. پیدا شد درش؟ خب برای اولین بار هست که گروه های خبری وارد مقر اصلی مسعود رجوی میشن و مخفیگاش. مخفیگاش سب کنم شیش تا در گذاشته، یعنی از تاسیسگاهش شیش تا در الکترونیک و عایق بندی شده با عایق های مختلف گذاشته و با همین قد. الان این در دوم بود، این در سومه. با همین چرمیت با دوباره یه در دیگه. تمام اینا برقیه، دارم تمامش هم الکترونیک و برقیه. زیر زمینیم الان، یعنی 20 متر زیر زمینیم. ارتفاع این ساختمون الان 4 متر بگیر، 16 متر دیگهش بتونه دیگه، یعنی 16 متر بتون و بتون، اونم بتون مسلح. هر درش هم که نگاه کنی اگه این بالا رو چراغتو بندازی اون بالا، هر درش رو نگاه کنی یک قفل اینجوری داره، الکترونیکی، قفل الکترونیکی اینطوری داره. افراد جدا شده از اردوگاه اشرف، بله، میگن که هیچ کدوم از اعضا نمیدونستن که مسعود رجوی همچین مقری واسه خودش درست کرده. شاید در میان 4000 نفر نیرویی که داشته باشه بیش از 20 نفر از این مخفیگاهش خبر نداشتن. فقط خود رجوی میدونه و رجوی و مژگان پارسایی و صدقه و فهیمه اروانی. داشتین عکس میگرفتین خودتون؟ گرفتم. یعنی واسه اولین بار بود خودتون میدید اینجا؟ بله بله. چی فکر میکنین قبر شجبی کی باشه؟ هیچ، مات زده شدیم واقعا نمیدونستم. تحبر که این قبر فکر جون خودشه. همین. تمام این سالا تلف شد مال شما؟ بله. تمام این سالایی که بودی اینجا تلف شد؟ نمیدونستم تلف شده که بود. الان بهتر فرق. همه چیز این پایین ضد لرزش است. ضد ارتعاش و ضد صدا که صداش نره بیرون. خب میشه گفت هم اینجا پناهگاهی زیر پناهگاست و هم محلی برای خروج اضطراری این مردان نترس و شجاع، از هر سوراخی برای حفاظت خودشون استفاده کرده. هر چی هم که دژت مستحکم باشه عاقبت خیانت و زورگویی و ظلم جز این نیست. پرچم منافقین. الان این پرچم باید بدم چیکارش؟ نه خیر، من این پرچم رو دستم نمیگیرم، چون نزدیک 15 سال تمام زندگیمو به باد داد و الان از اون قفلتی که در زندگیم کردم به شدت پشیمان هستم. خب ولش کنی میفته زمین ها؟ میفته میفته، این پرچم منافقین ها لغره زمین هم میفته. یک روزی به امید خدا خانواده های ایرانی میان و اینجا رو از نزدیک میبینن و شاهد این میشن که رجوی چی دروغایی گفت و چی به سر فرزندان ایران زمین ها. ای کاش اینجا موزه بشه، خراب نشه. خبرهای موثقی میگوید رجوی این مزدور ترسو تا این اواخر در مخفیگاه فوق سری خودش در قرارگاه اشرف بوده و حالا هم در اردوگاه لیبرتی است. میگویند آقای تروریست از ترس مرگ و به دام افتادن نخ به نخ سیگار میکشد و قدم میزند. بالای مخفیگاه رجوی بهشتی جهنمی ساخته برای خودش.
از نظر مریم رجوی و مسعود رجوی، رجوی مالک تمام زنایی بود که تو سازمان بودن، در حالی که توی خود سازمان ازدواج ممنوع بود. روایت های فرار. سال 89 من از اینجا فرار کردم. این آخرین مقری بود که آسایشگاه بود. شکنجگاه های اشرف. دست نفر زنجیر میکردن، اینجوری میبستن که نفر اینجوری آمده باشه که انشالله میخوام بزنن. گورستان جمعی. آره این واقعیت داره. حمایت های مالی، تبلیغات قرارگاه، تبعیض ها، قرص های سیانور. قرص سیانور بهشون میدادن واسه خودکشی. این اون موقع که میگن هر کس از سازمان میخواد بره بیرون، مخصوصا تو سطح شورای رهبری، باید قرص سیانور بخوره. در واقع به فرمان رجوی اینو به قتل رسید. خودسوزی ها، خودکشی ها. فهمیدم که اکبر خودسوزی کرده و ده ها نکته غیر انسانی از این قرارگاه متروک را در مستند مقر 49 ببینید. مقر 49 بازخوانی سالهای سال جنایتهای سرکرده منافقین در آینده‌ای نزدیک.